چرا ازدواج نمی‌کنی؟ با کی؟ با یا قند تو دلش آب شد. چی؟ کزوی کی داری؟ سراغ داری؟ روموز کیه؟ ببین پسش یه نگاه یه ایدئولوژی. نمیدونم. هنوز اندازه تو بزرگ نشدم که بتونم بهش فکر کنم. ولی یه وقتایی بدم هم نمیاد. میگم باحالا، ولی اون شکلی که بچه‌ها بهش فکر میکنن یه عروسی کنیم مثلا. آها، یعنی عروسی کنیم بریم خونه‌های خودمون جدا جدا. آره. منو ببر مسافرت. حالا ببین. حرف نزنه. خنگ نباشه. آره خنگ نباشه. مسافرت برید آره. و حرف نزن. همش منو کیر کنه. باحال اینا. ولی دیگه همین. یعنی چه خنگ نباشه دیگه. میفهمم. مثلا اصل موضوع اینه. پس معیارات اینه که خنگ نباشه، محافظت کنه ازت، مراقبت باشه و حرف نزن. آره و خاطره تعریف کن. هر وقت من اجازه دادم خاطره تعریف کن. ببین نه با مزه باشه، بگه بخنده. خب پس چطور؟ بدون حرف زدن که نمیشه کسی با مزه. حرف زیادی نزنه. بگه بخنده فقط. همه چیت مسخره بازی. اینجوری مثلا شاید باحال شه. پس خنگی نباشه و حرف بزنه و اینها. و اگر آره که آرتیست باشه، نه آرتیست باشه. من تو آرتیستا اینو دیدم که با مثلا هیچی جدی نمیگیرن، همینجوری خوش میگذره. ساز مثلا بلد باشه خوبه. یعنی پسری با این مشخصات بیاد تو بلا رو میگی؟ آره علی یکم پولدار باشه. تا پارسال اینو نمیگفتم. سفر خرج داره. من 3 ستاره نمیرم، من 5 ستاره. یه احمقای خواستگاری کرد. نه خیلی دیدن. 3 بار من حلقه گرفتم و حلقه خریدیم. آره 3 بار خوشم میاد.